درود خدمت شما شنوندگان عزیز رادیو رشدینو. پس ایمان از شنیدن پدید می آید و کلام ما پیام مسیح است. با مجموعه برنامه های رشدینو همراه ما باشید. در کتاب مزامیر باب 6 آیه 2 می‌خوانیم که داوود نبی چنین می‌گوید: خداوندا افسرد دلم، بر من رحم فرما، بسیار ناتوانم، پس ای خداوندم یاریم کن. یکی از امور بسیار مهمی که در بین ایمانداران مطرح است این است که یک ایماندار واقعی همیشه باید شاد باشد و طبق آیات مختلف مانند فیلیپیان 4:4، رومیان 5:3 و یعقوب 1:2 شادی را ملاک ایمانداری قرار دادند، در حالی که بسیاری از آیات دیگر هستند که غمگین شدن و یا ناراحتی را نشانه بی ایمانی نمی دانند. بلکه غم یک احساس طبیعی است که برای هر انسانی پیش می آید، چنان که در انجیل یوحنا باب 11 آیه 35 می خوانیم که عیسی گریست، و یا در مرقس باب 10 آیه 14 میگوید عیسی ناراحت شد، و یا در مزامیر باب 6 آیه 2 همانطور که خواندیم داوود میگوید خداوندا افسرده دلم و بسیار ناتوانم، و یا ایوب در باب 3 آیه 26 میگوید آرام و قرار ندارم و رنج و غم من روزافزون است. از این آیات بسیار داریم که همگی دلالت بر این دارند که غم یک احساس و حالت طبیعی برای تمامی انسان هاست. حال می توانیم با استفاده از کلام خداوند ببینیم چگونه می توانیم با این غمهای خود روبرو شده و وارد فصل جدیدی در زندگی خود گردیم. مرحله اول، بدانیم که درد و رنج و غم وجود دارد و طبیعی است و آن را انکار نکنیم و با دارو روی آن سرپوش نگذاریم و بپذیریم که برای هر انسانی، حتی انبیا هم، غم و درد بسیار وجود داشته است، ولی همچنان در ایمان خود ماندند. مرحله دوم، با ریاکاری و تظاهر غم خود را پنهان نکنیم، بلکه در آن عمیق شویم و ببینیم که درد و غم ما از چیست و به ریشه و عمق آن توجه کنیم، چنان که در مزامیر باب 42 آیه 5 می‌خوانیم که چرا اینقدر افسردم، چرا اینقدر در مشکلاتم غرق شدم. مرحله سوم، بایستی درد و غم را دید و بدانیم که در این زمان دچار سردرگمی و ناامیدی خواهیم شد، چنان که داوود نیز به خداوند با ناامیدی و سردرگمی چنین میگوید: خدای من، خدای من، چرا مرا ترک کردی؟ چرا از من دور هستی و کمکم نمی کنی و به فریادم نمی رسی؟ آه ای خدای من، روزها التماس می کنم و تو جواب نمی دهی، شبها ناله و زاری می کنم و آرام ندارم. و یا باز می گوید خداوندا چرا دور ایستاده ای؟ چرا هنگامی که ما در سختی هستیم خود را پنهان می کنی؟ و یا ایوب در باب 3 آیه 11 می گوید که چرا در وقت تولدم نمردم و چرا زمانی که از رحم مادر به دنیا آمدم جان ندادم؟ پس می بینیم که سردرگمی و ناامیدی و شاید حالت بی ایمانی حتی برای انبیا هم پیش آمده است. مرحله چهارم، حال باید درد و غم خود را با ناله و زاری و التماس نزد خداوند ببریم و از او درخواست کمک کنیم، چنان که داوود در مزامیر باب 17 آیه 1 چنین می کند: خداوندا التماس دادخواهی مرا بشنو و به درخواست کمک من توجه نما و به دعای بی ریای من گوش فراده. و یا میگوید
ای خداوند خدای من، بر من توجه کن و به دعایم پاسخ بده و به من نیرو ببخش و از مرگ نجاتم ده. و همچنین در مزامیر باب 64 آیه 1 نیز میگوید: خدایا به ناله و زاری من گوش فراده، از دشمنان خود میترسم، مرا از دست آنان نجات ده. و مرحله پنجم، توبه و طلب کمک از خداوند، چنان که داوود در باب 57 آیه 1 چنین میگوید: خدایا بر من رحم کن، بر من رحم کن، زیرا به تو پناه می آورم. و یا ایوب چنین می گوید: بنابراین از خودم بدم می آید و در خاک و خاکستر می نشینم و توبه می کنم. و همچنین داوود می گوید: خدایا قربانی من دل شکسته من است، تو دل شکسته و روح توبه کار را خار نخواهی شما. پس از مراحل بالاست که فصل جدید شادی را در زندگی تجربه خواهیم کرد. این فصل جدید را در آیات زیر می‌بینیم. کتاب مزامیر باب 61 آیات 5 الی 7. من فقط به خدا اعتماد دارم و امیدم به اوست. او یگان پشتیبان و نجات دهنده من است. او نگهدار من است. پس هرگز شکست نخواهم خورد. نجات و عزت من از خداست، او نگهبان توانا و پناهگاه من است. و همچنین در آیه دیگر داوود میگوید: با صبر بسیار انتظار کشیدم تا خداوند مرا کمک کند، پس او گوش داد و ناله ام را شنید، او مرا از لجنزار و گودال هلاکت بیرون کشید و بر روی صخره‌ای مطمئن قرار داد. و همچنین در کتاب ایوب باب 42 آیه 10 می‌خوانیم که: پس از آنکه ایوب برای دوستان خود دعا کرد، خداوند باز ایوب را کامیاب ساخت و دو برابر همه چیزهایی را که در گذشته داشت به او بازگردانید. و همچنین است در کتاب دوم سموئیل باب 2 آیات 4 و 11: آنگاه سران طایفه یهودا برای مراسم تاج‌گذاری آمدند و داوود را به پادشاهی طایفه یهودا مسح کردند. داوود مدت 7 سال و 6 ماه در حبرون پادشاه طایفه یهودا بود. در هر حال نکته کلیدی برای تمام ایمانداران این خواهد بود که در اول پتروس باب 4 آیات 12، 13، 16 و 19 می‌خوانیم: ای عزیزان، از آزمایش‌های سختی که برای امتحان شما پیش می‌آید تعجب نکنید و طوری رفتار ننمایید که گویی امری غیر عادی برای شما پیش آمده است. در عوض از اینکه در رنج‌های مسیح شریک شده اید شادمان باشید، تا در وقتی که جلال او ظاهر می‌شود شادی و خوشی شما کامل گردد. اما اگر به عنوان یک مسیحی رنج می‌بینید، ناراحت نشوید، بلکه برای اینکه نام مسیح را بر خود دارید خدا را شکر کنید. بنابراین اگر کسی مطابق اراده خدا دچار رنج و زحمت شده است، باید با نیکوکاری جان خود را به دست آفریدگاری که همیشه به وعده‌های خود وفا می‌کند بسپارد. آمین. با مجموعه برنامه‌های رشدینو همراه ما باشید. رشدی نو، برنامه‌ای برای تولدی نو. آمین. واقعاً چقدر خوب در کلام خداوند این برای ما آشکار میشه که خوبه که بفهمیم این رو و ببینیم که در عمق وجود انسان زخم‌هایی هست و درد‌هایی هست و افسردگی‌هایی هست که اینها در حقیقت اون شادی عمیق وجود انسان رو میپوشونه و اون رو تحت تأثیر قرار میده. و حقیقت توبه در این هست که انسان این رو متوجه میشه و اعتراف میکنه به این دردهای خودش
به زخم‌های خودش و به افسردگی‌های خودش به حضور خداوند. و چرا به حضور خداوند انسان در واقع اعتراف می‌کنه به اینها؟ برای اینکه خداوند هست که قدرت داره و می‌تونه اینها رو شفا بده، می‌تونه زخم‌های ما رو عمیقاً شفا بده و ما به اون شادی که در عمق وجودمون هست برسیم. همجور که داوود بعد از اینکه شروع میکنه و به حضور خداوند افسردگی، زخمها، پژمردگی، استراب، دردهای خودش رو میاره و به خداوند میگه که خدایا من اینها رو دارم و اعتراف میکنم به همه اینها و میدونم که اینها از کجا هست، میدونم اینها به خاطر عدم اطاعت، عدم راه رفتن با تو و با تو بودن هست. میدونم که این زخم ها بعضیاش ریشه های بسیار عمیقی در وجود من داره و اونها رو به حضور خداوند میاره و وقتی خداوند اونها رو برمیداره از او، در باب 61 میبینی که شادی میکنه با خداوند و اون شادی در او شروع میشه. در حقیقت شادی در وجود همه ما هست و همجور که در کلام خدا این رو در فیلیپیان، در جای جای کتاب مقدس، در مزامیر شادی داوود رو میبینیم و با خداوند پرستش میکنه داوود با آلات موسیقی بسیار و این رو به حضور خداوند میاره و میگه که خدایا من تو رو پرستش میکنم در شادی خودم. و این شادی در حقیقت زمانی آشکار میشه در ما که به حضور خداوند بیاییم و رنجهای خود، دردهای خود و زخمهای خود رو بیاریم و بهش اعتراف کنیم و خداوند هست که اونها رو شفا میده. و این چیزی هست که ما از این آیات یاد میگیریم و میفهمیم که نه اینکه فکر کنیم وقتی که غمگین هستیم، وقتی که افسرده هستیم، وقتی که زخم رو احساس میکنی، دردمندی رو احساس میکنیم، باعث عدم تشویقمون بشه و بگیم که چرا من غمگین هستم، یا اینکه آیا یک ایماندارم مگه غمگین میشه؟ 100% غمگین میشه، برای اینکه ما درسته که ایمان آوردیم، درسته که نجات پیدا کردیم، ولی زخم‌ها و افسردگی‌های ما برمیگرده به زمان گذشته، برمیگرده به گناه اولیه و مثل ماری که داره پوست میندازه و این زمان میبره که این پوست ازش جدا بشه و برای مدتی اون رو با خودش حمل میکنه تا کامل ازش رها بشه. ما هم درسته که نجات رو دریافت کردیم، ولی این طبیعت گذشته ما، طبیعت گناه آلودی که به واسطه گناه اولیه و همچنین گناه‌های عملی که در زندگی داشتیم، اینها رو حمل می‌کنیم با خودمون. بسیاری از این زخم‌ها برمی‌گرده به دورانی که در کودکی بودیم، به خاطر رفتاری که با ما شده، به خاطر عملکرد والدینمون، به خاطر عملکرد خانواده و محیط جامعه و فرهنگمون و احساسات و تعصبات و خرافات در ما ایجاد شده و این زخم‌ها و افسردگی‌ها بایستی از ما بره کنار تا شادی در ما نمایان بشه. پس ما نمیتونیم با نمایش بازی کردن شادی بکنیم. ما شادی رو باید در قلبمون تجربه کنیم بعد از اینکه این زخم‌ها، افسردگی‌ها و دردها توسط خداوند از ما برداشته بشه. پس درد و رنج همجور که گفتین طبیعی هست و اون رو باید بپذیریم و با ریاکاری غم خودمون رو پنهان نکنیم و به ریشه های این دردها که در درون ما سال هاست کهنه شدن توجه کنیم و در این ناامید نشیم و استوار باشیم و این رو بدونیم که خداوند واقعا اون رو از ما بر می داره و شفا میده ما رو و همچنین درد خود رو نزد خداوند میبریم و او هست که اون رو از ما میگیره و به زخمهای عیسی مسیح شفا میگیریم، به دردهایی که خداوند برای ما کشید و محبت خداوند شفا میگیریم و اعتراف میکنیم به این زخمهامون، به این دردهامون و فروتن میشیم و طلب کمک میکنیم. و این چیزی هست که اون فصل جدید رو که گفتین شادی رو در انسان نمایان میکنه و در حقیقت از اینکه رنج و زحمت در زندگیمون هست نباید باعث عدم تشویق ما بشه. رنج ها و زحمت ها در زندگی همه بزرگان ایمان بوده
همه رسولان در درد و رنج زندگی کردن با خداوند و در این رنج و غم بوده که اونها شادی اصلیشون رو پیدا کردن، در این رنج و غم بوده که اونها زخمهای وجودشون رو فهمیدن و در این دردها بوده که اونها به طبیعت ضعیف و شکننده و گناه آلود جسمانی خودشون پی بردن و اونها فهمیدن که تنها راه رستگاری رفتن به سوی خداست، راه رفتن با خداست و پذیرفتن این که ضعیف هستیم و این هست که غرور در ما کم میشه و فروتنی ما افزایش پیدا میکنه. این دردها و زخمها هست که به ما نشون میده که وجود جسمانی و مادی ما چقدر ضعیف هست و میتونه مورد وسوسه قرار بگیره، میتونه باز هم بشکنه، باز هم فرو بیفته و تنها خداوند و روح مقدس او هست که ما رو بلند میکنه به نام عیسی مسیح. آمین. پس در اینجا دعا میکنیم که همه ما بتونیم در زخمها و دردها و رنجهای خود بنا بشیم و اونها رو به حضور خداوند بلند میکنیم به نام عیسی مسیح و اعتراف میکنیم به زخمهامون، به دردهامون، به ضعفهامون و خداوند اونها رو شفا میده و تبدیل میکنه به قوت و شادی در ما نمایان میشه. آمین و خدا رو شکر. و در اینجا همه شما عزیزان رو به خداوند میسپاریم. امیدواریم که اوقاتی پر از شادی، شادی حقیقی در خداوند داشته باشیم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. آنچه شنیدید برنامه‌ای بود از رادیو رشدینو. لطفاً از طریق شبکه‌های اجتماعی با تایپ فارسی رشدینو با ما همراه باشید و با نظرات و پیشنهادات خود باعث رشد و برکت ما شوید. آدرس ایمیل ما rushdino@gmail.com، شماره تماس ما 201-818-869-4633. تا برنامه دیگر در پناه خداوند عیسی مسیح باشید و بدانید که او هر روز تا آخر زمان با ماست. ستایش از آن او.
سایت برنامه rushdino.org و همچنین ایمیل برنامه rushdino@ymail.com در تماس باشید و در صفحه فیسبوک rushdino ما را دنبال کنید و نیز می توانید از طریق یوتیوب برنامه های ما را ببینید و نظرات و پیشنهادات خود را برای ما بگذارید. بدانید که من هر روز تا آخر زمان با شما هستم. متی 28:20.